سلام رفقا، امیدوارم حالتون عالی باشه. من مستر هستم و خوش اومدید به چنل مستر انگلیش. خب رفقا، ما در این ویدیو قصد داریم توضیحاتی در مورد دوره جامع آموزش زبان انگلیسی رو بهتون بگیم. پس بهتون پیشنهاد میکنم حتما تا آخر ویدیو با ما همراه باشید. اولین چیزی که برای من و شما مهمه تایمی هست که وقف آموزش میکنیم. من برای شما عزیزان ویدیوهای 3 دقیقه‌ای در نظر گرفتم. شاید بگید خب 3 دقیقه که تایم کمیه. نه رفقا، 3 دقیقه تایم کمی نیست. کسانی هستن که 3 دقیقه تایم میخوان بذارن و کسانی هم هستن که آموزش 10 دقیقه میخوان ببینن و میخوان 10 دقیقه وقت بذارن. و به خاطر همین من آموزش های هر درس رو به 3 پارت تقسیم بندی کردم و شما می توانید به جای 3 دقیقه وقت گذاشتن 10 دقیقه وقت بذارید و 3 ویدیو رو نگاه بکنید. دومین چیزی که برای من و شما مهمه نتیجه گرفتنه. زمانی ما نتیجه میگیریم که صبور باشیم، تلاش کنیم و تکرار داشته باشیم. پس اگر آدم صبوری هستید، برای متفاوت بودن تلاش میکنید و دوست دارید یک دوره جامع رو داشته باشید که بتونید تا چند ماه آینده بدون هیچ دغدغه انگلیسی بخونید، بنویسید و هر چیزی رو که شنیدید رو متوجه و ترجمه کنید، بهتون پیشنهاد میکنم حتما روی دکمه قرمز رنگ سابسکرایب بزنید تا از دوره جامع و عالی ما تا ابد بهره مند بشید. و سومین مورد در مورد آموزش خود منه. من هر جمله یا کلمه رو 3 بار تکرار خواهم کرد که در ذهن شما نهادینه و بشینه. شما باید با من همزمان با صدای بلند تکرار بکنید و در طی روز تکرارهای متوالی داشته باشید تا اون کلمات تا آخر در ذهن شما موندگار بشه. و در آخر خواستم بدونید که ما هفته‌ای 2 تا ویدیو آپلود خواهیم کرد. یکیش اول هفته و دیگری آخر هفته. و اگر شما عزیزان درخواست ویدیوهای بیشتری کردید، ما نیز آپلود ویدیوها را افزایش خواهیم داد. و یک درخواستی از دوستانی دارم که قرار بعد از 2 ماه، 4 ماه، 1 سال یا دیرتر به جمع ما بپیوندند. شما عزیزان اگر دوست دارید که سریع به سطح ما برسید، حتما تلاشتون رو بیشتر بکنید و از پایه، و اگر دوست دارید به نتیجه برسید باید از ویدیوی اول شروع بکنید. شما نباید از ویدیوی 10م، 20م یا 50م شروع بکنید. اگر دوست دارید به نتیجه برسید باید از ویدیو اول شروع بکنید. شما نباید از وسطای راه شروع بکنید، باید از اول و از ویدیوی اول شروع بکنید. اگر میخواید راحت بخونید، بنویسید و صحبت کنید، باید از اول شروع بکنید دوستان. عاشق تک تکتونم. تا اولین ویدیوی آموزش زبان ما. خدا نگهدار.